محمد وآل وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى لقاء يوم الدين. موضوع صحبت امروزم این حدیث نورانی مولای متقیان امیر المؤمنین سلام الله علیه است. الحق طریق الجنه والباطل طریق النار و علی کل طریق داع. واقعا امیر المؤمنین امیر بیان است. چقدر زیبا. الحق طریق الجنه والباطل طریق نار و علی کل طریق داع. من بحث امروز اینجور ترتیب دادم: دو راهبر، دو پیرو، دو مقصد. دو شد. دو راهبر، دو پیرو، دو مقصد. اما دو راه امیر المؤمنین تو این روایت فرمود. ما دو راه بیشتر نداریم. یک راه حق است، دیگری راه باطل است. بله؟ چون فرمود الحق طریق. الحق طریق علم جمع میشه اون مقصد. الحق طریق باز والباطل طریق، باطل هم طریق. پس ما دو راه داریم: راه حق، راه باطل. دو راهبر هم داریم. یک راهبر خداست. الله ولی الذین آمنوا. و بعد از خدا انبیا و ائمه معصومین و علما، از باب که علما و ورثة الانبیا. یک راهبرم شیطان است و پیروان شیطان. این هم آیات فراوانی در قرآن وجود داره. 3. هر دو طریق و راهبر پیروم دارن. پیرو به طریق حق کیه؟ مؤمنان. بله؟ ان الذين آمنوا یجاهدون فی سبیل الله. فی سبیل باز هم طریقه. کسانی که ایمان به خدا آوردن، بله، در طریق حق تلاش میکنن. اما والذین کفروا یجاهدون فی سبیل الطاغوت. اما کسانی که ایمان به خدا نیارن در طریق باطل میباشن، طاغوت. خب سوال این میشه: راه داریم، راهنما داریم، پیرو هم شدیم، ثم ماذا؟ بله؟ چقدر زیبا این روایت بیان میکنه. میگه مواظب باش که پیرو کدام راه و کدام راهبر هستی. چون فردای قیامت ندعو کل اناس به امامهم. عزیزان، گاهی اوقات این آیات رو به قول امیرالمؤمنین استنطقوه، اینا رو به زبان بیارید، نطق بهشون رو بدید، لذا با مردم حرف بزنن. دقت کردید؟ یوم ندعو کل اناس به امامهم. فقط نگاه کن که در این دنیا چه کسی را به عنوان امام انتخاب کردی. پس چه راه و چه امام. تو میخواد پیروی کنی دیگه. به پیرو چه راهی هستی و چه امامی هستی. امیرالمؤمنین تو این روایت نتیجه رو مشخص کرد. میگه اگر راهت حق باشه
امامتم حق باشد، الحق و طریق الجنه و ازلفت الجنه للمتقین. اما اگه از اون طرف راه و راهنما رو اشتباه گرفتی، به جای اینکه در مسیر حق قرار بگیری در مسیر باطل قرار گرفتی و به جای اینکه راهنمای حق را انتخاب بکنی راهنمای باطل و امام باطل رو انتخاب کردی. فرمود والباطل طریق. بعد حضرت میفرماید که اون رهبر را هم از اینجا استفاده میکنی. و علی کل طریق داع، برای هر دو راه هم دعوت کننده هایی هستند. خدا و انبیا همه را دعوت به طریق حق میکنن، اما شیطان دعوت به چی؟ دعوت به طریق باطل. اما عزیزان شیطان اونقدر تو دعوتش جدیه تا به سرحد سقوط نرسانه. ول بکن. شما اخیراً یک پرونده ای باز شده مال یک جزیره است، اسم اون آقای چی؟ ابستن. واقعا مثل طبل سرائر رو های خیلی ها داره گیر افتاد اینجا. شیطانه. دقت کردی؟ شیطانه. شیطان چیکار میکنه؟ میگه طبق میل من عمل کن، نکنی رسوات میکنه. آیه رو بخونید. و اذ قال الشیطان للانسان اکفر. یا تا سرحد کفر، یعنی هر چی من میخوام تو باید بگی چشم، اگر نگی رسوات میکنم. الان پای خیلی از این افراد تو کشورهای عربی داره یاشواش اسمشون میاد ولی میترسونن اونا. هرچی ما میگیم باید انجام بدیم، ندید رسواتون میکنیم. چرا انسان از همون اول راه اطمینان بخش رو انتخاب نکنه که راه حق، الحق و طریق جنه و الباطل و طریق نار. الان خیلی ها با دست خودشون یا آتشی برای خودشون روشن کردن. بله؟ علا کل طریق داع، علا کل طریق داع. یه جمله فقط بگم با این آیه استفاده. راهنمای طریق حق آنچه را بگوید مرد و مردانه پاش میسته. دقت کردید؟ اما راه باطل راهنماش آنچه را که میگوید خلافش عمل میکنه. بله الان تو دعای ندبه هم خوندیم که خدای متعال وعده ای که میده به وعده های خودش بفرمایید عمل میکنه. چرا؟ چون این هیچ مشکلی ندارد که به وعده خودش عمل نکنه. قدرت نداره که داره، حکمت نداره که داره، علم ندارد که دارد. اما از اون طرف شیطان چی؟ هیچی نداره. بله؟ شیطان فقط شیطنت داره. اولیای خودش و پیروان خودش رو وسط میدان رها میکنه. این حرف من نیست، این حرف شیطانه. میگه فردای قیامت که میشه پیروان شیطان میگه خدای این منو بدبخت کرده، این ما رو به اینجا رسونده. خدا یه حق دفاع هم به شیطان میده. بله؟ میگه شیطان اینجا میگه که فلا تلومونی، فلا من سرزنش نکنید، ولومو انفسکم، خودتون نلومید. چرا؟
میگه ان الله وعدکم وعد الحق، خدا به شما وعده حق داد، من به شما وعده سرخرمن دادم، شما به وعده حق عمل نکردی، به وعده توخالی من عمل کرد. دقت فرمودید؟ پس مسیر حق راهنمایش الله است، او هر چه بگوید به گفته خودش عمل. خب ما چه نگرانی داریم؟ خدای متعال توی آیه 36 زمر برادر ما زیاد خوندیم، ولی گاهی خود این اعتقاده کم میشه، ضعیف میشه. این آیه به نظر من میگه تو هر نوع نگرانی داشته باشی بیای تو راه من تمام نگرانی تو برطرف میکنم. نگرانی اقتصادی داری، من برطرف میکنم. نگرانی اخلاقی داری، من برطرف میکنم. نگرانی روحی دارید، من برطرف میکنم. نگرانی خانوادگی دارید، من هر زمینه عنایت کنید. الیس الله بکافن، تنبیه ترکیبه، خدا کفایت بکنه عبد خودش رو تو چه زمینی؟ بله؟ تو همه زمین ها، تو همه زمین ها من دستتون میگیرم. درست شد؟ اما از اون طرف اون راه و راهنما بیکار نیستم. پشت سر همین آیه است الیس الله بکاف عبده و یخففونک بالذین من دونه. یخففونک صدا به پیغمبره، اما پیغمبر کسانی که غیر خدا را قبول دارن یخففونک، تو رو میترسونن، تهدیدتون میکنن. دنیا هستی میگه نقد و بچسب بهش وعده سر خرمنه، یا به شرق بچسب یا به غرب. قرآن میگه لا شرقی ولا غربی، که اینا کیه؟ بچسب الله تبارک و تعالی. ببین خدا خودش اینجا الیس الله بکاف عبده، اما از اون طرف که پیغمبر مواظب باش و یخففو نکر بالذین من دونه. اما آخر و من یضلل الله فما له من هاد. کسی که از طریق حق خارج بشه، کسی راهنمایی مثل خدا رو رها بکنه، دیگه هدایتگری برای او پیدا والله غیر از الله، یعنی اون طریق باطل که شیطان و پیروان شیطان باشن، هیچ وقت قصد دلسوزی شما رو ندارن، هیچ وقت هم راهنمایی نمی کنن. دارن به زنگار رعایت میکنن. امروزه در عرف سیاسی مطرح شده، میگن فلانی تاریخ مصرفش تمام شده، تاریخ مصرفش تمام شده. یعنی تا زمانی ما رو دارن که به دردشون بخوریم، به دردشون نخوریم بفرمایید رهایمون میکنن. پس بیاییم هم در انتخاب راه، هم در انتخاب راهنما دقت کنیم. بله، راه حق راهنمایش خدا، نتیجهش بهشت. راه باطل راهنمایش شیطان، پایانش جهنم. یک بار دیگر این حدیث آقا رو با هم مرور کنیم. قال علی علیه السلام الحق طریق الجنه والباطل طریق نار و علی کل طریق نار. دیگه میگم به آیات آدم با زبان بده، روایت هم همینجور. راهنما، مقصد. دنبال کی میگردن؟ علی کل طریق نار. هر کدوم میخوام مشتری جذب کنن. بله؟ خدا 124,000 فرستاد که مشتری برای راه حق. از اون طرف شیطان هم گفت به من یه مهلتی بده تا قیام
قیامت تو میخوای چه کار کنی؟ لأغوینهم اجمعین. اینا رو میخوام از صراط مستقیمت خدایا به صاحب این ماه پیامبر اکرم صلوات الله و سلامه علیه و به موالید این ماه به ویژه صاحب العصر و الزمان ذخیره عالم بشریت حضرت حجت قسم میدهیم ما را در مسیر حق ثابت قدم بفرما. خدایا لحظه و آنی ما را به خودمون وا مگذار. خدایا فرج امام زمان نزدیک بفرما، قلب امام زمان از ما راضی و خوشنود بفرما. و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین.